در اینجا از روی 6 نمود ورزش برگزار کرده شده ایستادند و در این بازی ها امروز فینالی هستند. تا امروز در دیگر ناحیه ها برگزار شدند و کمیته ملی المپیک جمهوری تاجیکستان تصمیم گرفت که چهاربین های فینالی در خودی همین دانشکده تربیت جسمانی برگزار کرده شود. به یک خاطر که ما میدونیم که منبع اساسی ورزش این دانشکده تربیت جسمانی به شمار می رود و این 6 نمود ورزش باشد: ورزش سبک، والیبال، بسکتبال، فوتبال، گوشتین به شمار می رود و این چنین بهترین ها با تحفه های خاطروی، یعنی که با تحفه ها تقدیم کرده شدند. به این وضع مسافر امام علی